الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون آرزوی سلامتی و تندرستی میکنم. امروز در مورد یکی از مهمترین یا یکی از بزرگترین شعائر دینی صحبت میکنیم. یکی از عبادات و یکی از ارکان مهم دین اسلام هست. در مورد عبادتی که از زمان حضرت ابراهیم خداوند دستور داد که مردم رو فرا بخواند به این شعیره و به این عبادت، و اون هم عبادت حج هست. و اذن فی الناس بالحج یأتوک رجالا و علی کل ضامر یأتین من کل فج عمیق. خداوند دستور داد به حضرت ابراهیم که مردم رو به حج فرا بخوان. در مورد فضیلت و اسرار و حکمت این عبادت بزرگ خواهیم گفت. در مورد ارکان و شروط و واجباتی که در این عبادت وجود داره و امور دیگری که متعلق به این شعیره بزرگ است که در سال یک بار انجام می شود و با عظمت و اباحت و فضائل فراوانی که در این عبادت و شعیره مهم وجود دارد. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد هستم. السلام دارم خدمتتون. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. اما بعد، بنده هم خدمت شما استاد محترم و همچنین بینندگان عزیز و محترممون عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار متشکرم از اینکه قبول زحمت فرمودید. و حج یکی از عبادات و یکی از شعائری است که شاید کمتر مسلمانی باشه که درباره اون به صورت کلی معلوماتی نداشته باشد. یعنی عموما مردم ایام حج رو بسیار بزرگ داشت میکنن و در این حال هم بیشتر مسلمانان قربانی میکنن در این وقت و در روز عید قربان. و همچنین خیلی از مسلمانان هستن که شعائر دیگری رو که میتوانند انجام میدهند. ما سوای اونهایی هم که خداوند توفیق انجام این عبادت رو بهشون میده که در این ایام به زیارت خانه خدا میروند و اعمال حج رو انجام میدهند به اون تفاصیلی که خواهیم گفت. ولی از اونجایی که همه عبادات خداوند فضائلی براشون قرار داده، اجر و ثوابی براشون قرار داده و درباره اونها آیات و احادیثی وجود دارد، میخوام از این بخش شروع کنیم که فضیلت این عبادت چی هست. همچنان که اشاره فرمودین استاد، این عبادت، این شعیره یکی از ارکان اسلام هست که اسلام بر آن بنا شده. یعنی انکار آن یعنی تخریب ایمان، تخریب اسلام. و همچنین چنان که اشاره فرمودید، بدون شک همه مسلمانان، اونهایی که در حد تکلیف هستن، اهمیت این شعار رو میدونن و ازش اطلاع دارن و روزشماری میکنن برای اینکه بتونن توفیق حاصل کنن که این ایام رو یا این شعیره رو به جا بیارن. بزرگترین فضائلش، خب اگر بخوایم به اشاره کنیم، کافی است که بگیم که یکی از ارکان اسلام به شما می آید و این خودش بزرگترین فضیلت هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که بنی الاسلام علی خمس: شهادت ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله و اقام الصلاه و ایتاء الزکاه و حج و صوم رمضان، و در روایت دیگه و صوم رمضان و حج البیت من استطاع الیه سبیلا و الحج من استطاع الیه سبیلا. روایت مختلف داریم. این که اسلام بناش بر 5 چیز هست: همون کلمه توحید و شهادت دادن به نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم و همچنین برپا داشتن نماز و روزه و زکات دادن و روزه گرفتن و همچنین حج کسی که استطاعت داشته باشه. و همچنین در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که از رسول الله سوال شد که ای الاعمال افضل، چه عملی انسان بکنه این بهترین عمل براش به حساب میاد، به شمار میره؟ فرمودن که ایمان داشتن به خدا و شهادت دادن به نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم. ازش سوال شد که بعدش چیه؟ سپس چی؟ بعد از این چی؟ جهاد فی سبیل الله. فرمودن جهاد دیگه، تبلیغ، رساندن دین به مردم. بعدش چی؟ فرمودن حج مبرور.
بعد از این که بهترین اعمال به حساب میاد چیه؟ حج مبرور هست، حجی که درش فسق و فجور اینا درش وجود نداشته باشه. در حدیثی است کسی که حج مبرور انجام بده برمیگرده به منزلش مانند چیه؟ مثل این که تازه از مادر تولد شده، یعنی هیچ گناهی نداره، تمام گناهاش چیه؟ پاک شده. طبعا گناهانی که نسبت به حق الله باشه، نه حق الناس. حالا این فکر نیاد که حالا هر کسی هر کاری میخواد انجام بده در حق برادران دینی و اینا بعد بگه حج رو به آسانی بخشیده نخواهد شد. بله. زیرا که حق کسان دیگر است که خداوند به هر حال یا بخشیدن این حقوق بستگی به اجازه اونها داره و رضایتشون. بله. رضایتشون یعنی که خداوند براشون جبران کنه به نوعی در روز قیامت. خب بخشیدن این موضوع خیلی مرتبط به بعضی از شرایط هست. گرچه همه گناهان در نهایت بخشیده خواهند شد. این حدیثی که اشاره فرمودید، بله، و من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدته امه. اگر این حدیث رو هم ترجمه بفرمایید، مقصود از این که لم یرفث ولم یفسق رو، این داره به یک تربیت و یک اخلاقیاتی داره اشاره میکنه. این که انسان وقتی گام برمیداره برای انجام یک عبادت میبایستی عملش را خالصا لوجه الله کنه و از هر چیزی پرهیز کنه، هر چیزی که به هر حال اون رو خدشه‌دار میکنه، اون رو به هر حال از ثوابش میکاهه. مثلا حالا یعنی هر عبادت یک کمالی داره. کمال حج هم در این دو تا شرط یک البته به اضافه امور ارکان و واجبات و بقیه مسائل دیگه، این اضافه بر اون برای کمالیات است دیگه، بر اونا که اصلا. بله. و این که فلم یرفث یعنی این که کلام زشت و بد و بیرا رو به کسی نگه و همچنین جنگ و جدل. یعنی رفث کلانی هر گناهی که به زبان انجام میشه. بله. کلمه فحش، زشتی، بدی. آیا حرف زدن در مسائل جنسی معنی نمیده این؟ خود عمل جنسی در قرآن در جای اومده که ببین وقتی که در سوره البقره بعد بحث روزه پیش میاد، اونجا قرآن میفرماید که احل لکم لیلة الصیام الرفث الی نسائکم. اونجا منظور هست همون عمل زناشویی، مقاربت جنسی هست و گفته شده که قرآن طبعا اشاره میکنه به این مسائل بلکه صراحتا بیان نمیکنه و منظور از رفث در قرآن همون عمل مقاربت هست یا حرف زدن در اون، یا حرف زدن که به هر حال نزدیکش حواشیش هست، یا حرف زدن در اون امور. کسی که از اینا دوری کنه و همچنین فسق و فجور، یعنی به هر حال اون چیزی که از ثوابش بکاهه و همچنین کلمه‌های بد و زشت به زبان نیاره، خود میگه که حج مبرور براش نوشته میشه و از زمانی که برمیگرده به منزل تمام گناهاش چیه؟ پاک شده و مانند این که تازه از تولد جدید به هر حال براش حادث شده. بله. فسق یعنی گناه کرد. فسق یعنی گناه. بله. یعنی هر گناه دیگری غیر از گناه کلامی. بله. گناه کلامی رو اشاره به رفث کرد و گناه فعلی اشاره به فسق است. بله. اگه کسی این کارا رو نکنه و حجش رو انجام بده، برگرده از حج مثل روزی که بله، یعنی تولد دیگری پیدا کرده، دیگری از جهت اینکه گناهش همه پاک شده، پروندهش سفید هست و زندگی جدیدی رو شروع میکنه. بسیار بسیار مهم. اون احادیث دیگری در باب فضیلت حج وجود، الحج المبرور لیس له بله، تمام به همین اشاره میکنه که حج مبرور شرط اون ثواب و نائل شدن به اون اجر و مکانت این که حج مبرور باشه، یعنی دوری از فسق و فجور. معنیش چی است؟ از یعنی پاکی، نیکی، خوبی، حج که کامل هست. حج یعنی به معنای این داره میاد که حج رسول الله فرمود در همون اشاره که فرمودی در حدیث که حج مبرور هیچ جزایی نداره مگر چی؟ مگر جنت. یعنی جزای این عملی که انجام دادن، این حجی که به جا اومده، بله، که فقط جنت میتونه جوابش باشه، بعد جزاش باشه. بسیار بسیار عالی. اگر باید تعریف لغوی و تعریف اصطلاحی برای حج بکنیم چه باید بگیم؟ حالا عملاً که ما هر عبادت یه تعریفی داره. روزه اینه که از ساعت فلان تا ساعت فلان نخوری، نه شامی
مقاربت نکنی. نماز داره ارکان و حرکات و واجبات و خلاصه از جای شروع میشه به جای منتهی میشه. و تعریف حج. بله، حج همینطور ببین از در لغت عربی یا از حسن این لغت عربی و شریعت اینه که عبادت ها رو نامش از همون افعالی میگیرن که انجام میدن. مثلا صوم، کلمه صوم یعنی نگه داشتن، خود رو نگه داشتن، انجام ندادن، نخوردن هست. صلات معنی دعا همچنین برای نماز به کار میبرن. حج هم به معنی قصد هست، به معنی زیارت هم آوردن، حالا عمره زیارت هست. قصد کردن، به هر حال مکان مقدسی رو زیارت کردن برای حج، این معنی لغویش هست که اگر بخوایم در شرع بگیم که منظور شریعت از کلمه حج چیست، بگیم که به هر حال این که انسان بلند بشه، مکان معینی رو در نظر بگیره، یعنی همون کعبه و سرزمین حرم هست، برای انجام عبادت مخصصی که شریعت اون رو معین کرده و در زمان مشخصی همراه با چی؟ همراه با نیت تقرب الی الله، یعنی ادای یک واجب به نام دستور شریعت. یعنی قصد کردن سرزمین حرم در یک وقت مشخص که اون هم عبارت از ماهای حجه. بله. و انجام افعالی که شریعت معین کرده، ارکان و واجباتش، اون مسائلی که باید انجام بده. بله. و البته همراه با نیت، یعنی قصد کرده باشه، نیت کرده باشه. بله. یعنی میخواد بگه که وظیفه شرعی داره انجام میده، این نیست که برای گردش داره میره. میخواد ببینه به هر حال، یعنی اگه کسی نیت نداشته باشه و اگر اونجا رفت گفت که حالا من اینجا که اومدم میخوام حجی هم بکنم، چیکار باید بکنه؟ این حکم فرق میکنه. ببین استاد، کسی بلند بشه به عنوان مثلا یک مخرج، یک آقای فیلم برداره، میخواد بره، قصدش این بوده که فیلم برداری کنه از اونجا. بله. حالا که رسیده تصمیم حج میگیره، قبل از اینکه زمان حج شروع بشه این تصمیم رو گرفته، چون زمانش مشخصه دیگه. بله. حالا یعنی اگر قبل از فرض کنید قبل از روز عرفه، قبل از یعنی در خود روز عرفه روز عرفه تصمیم میگیره که بگه خب من اینجا هستم، چرا حج نکنم؟ بله. از همونجا این شخصی از همونجا نیتش رو شروع میکنه. لازم نیست که بربگرد از میقات، هرچند که میقات رفتن واجب دیگه. بله. اما چون این نیت نداشته و الان وارد حرم شده، در سرزمین حرم هست، در مکه هست یا هست در صحرای عرفات هست، به هر حال یه مرتبه تصمیم میگیره که این کار رو انجام بده، این عبادت رو به جا بیاره. چون نیتش بوده، میتونه از همونجا نیت کنه، مانند یک شخص مکی از همونجا نیت احرام حج رو میاره، از خونه خودش، محل سکونتش. از همونجا تصمیم میگیره و چه کار میکنه و احرام به حج میاره و عبادتش انجام میده. هیچ لازم بر کفاره و فدیه نداره. بسیار عالی، بسیار عالی. خب میفرمودید حالا تعریف حج این بود. این تعریف حج هست، بله، که به هر حال در زمان مشخص و عبادت مشخص همراه با نیت که حالا منجر به این شد که سال مطرح بشه. بله. آیا لازم می‌بینید که احادیثی یا چیزی درباره فضیلت حج اشاره کنید یا همین مثلا درباره فضیلت حج که صحبت شد، اما درباره این که نیت طبعا که بگفتم نیت باشه، عموم احادیثی که اومده انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ ما نوى، یعنی هیچ عبادتی بدون نیت صحیح نیست استاد. هر چیزی که عبادت باشه، عبادت محض باشه، فرد میبایستی بدونه که نه به خاطر اعمال دنیوی یا مسائل شخصی خودش داره کار انجام میده، بلکه یک دستور را داره انجام میده، داره عمل خاص و عبادت خاصی انجام میده، داره انجام میده و به جا میاره. برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز، با ما بمونید، توقف کوتاهی می‌کنیم و برمیگردیم استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به فضیلت حج و احادیثی در این باب اشاره شد و همچنین به معنی حج، تعریف حج چی هست و گفته شد که حج عبارت است از قصد کردن زیارت خانه خدا با نیت حج و انجام دادن اعمال مخصوصی که در اون روز و در اون زمان وجود دارد. برای حج اسرارها و حکمتهای فراوانی گفته می شود. در واقع حج یک عبادت در عین حال بسیار شگفت انگیز و عظیم هست، ولی در عین حال هم بسیار متفاوت است با هر عبادت دیگری. تنوع اعمالی که در این عبادت وجود داره
و حالات خاصی که در این عبادت وجود داره به این عبادت معانی و مفاهیم و حکمت‌هایی میده. بله. درباره اسرار این عبادت معذرت میخوام. طبعا چنانچه اشاره فرمودید خصوصا این عبادت عظیم که جمع شدن مردم در یک زمان و در یک مکان و حتی در یک لباس و طبعا این مفاهیمی رو به هر حال میرسونه و معانی رو در بر داره. ببین بزرگترین اول بگیم که اسرار و حکمت این امر که حالا مشروع شده، اولا قبل از هر چیز اثبات عبودیت من و شما یا مکلف یا بنده هست. این که ببین خودش رو مقید کرده برای انجام یک عبادتی، اونم در یک مکان مشخصی که افرادهای از دوردست باید مخارجهایی رو به هر حال تهیه کنن که متحمل میشن که اینکه برسن به اونجا. معناش اینه که داره انجام وظیفه میکنه و این همون عبودیت هست و اثبات عبودیت هست و تلقین به این که بنده یک آمری هستم، شارعی هستم، کسی هست که من رو وادار کرده یا دستور داده که این امر رو انجام بدم. پس اولین یعنی بزرگترین حکمتش به نظر بنده همون اثبات و اقرار بندگی فرد هست که از این فعل برداشت میشه. دوما یعنی انسان با انجام این عبادت بله یعنی اعلان بندگی میکنه. اعلان بندگی میکنه که همه نوع تسلیم امر خدا هست. بله. یعنی تسلیم شدن اصل و اساس همه عباداته، از جمله این عبادت هم. بله. ثانیاً این که یک درس هست حقیقتش. حالا این که فرد متوجه میشه که حالا ایشون در هر مرتبه میخوان باشن، چه از مرتبه علمی و ثقافی، چه از نظر مالی، چه از نظر مکانت اجتماعی، هر چی باشه، میبینید که با دیگر افرادها، چه بسا افرادهایی که شاید در خدمتش باشند در شهرش دارن براش کارهایی انجام میدن و کسان دیگر با رنگ‌های مختلف، می‌بینه که با ایشون در کنار همدیگه و با یک لباس و در یک مکان و در یک زمان دارند و یک عبادت انجام میدن. یعنی هیچ مزیتی بر دیگران نداره، با اون پولی که داره، با اون مکانتی که داره، با اون به هر حال حالا هر وظیفه‌ای که داره، اما می‌بینید که با همه دیگران چیه برابری هست. یعنی درس برابری رو و برادری رو به ایشان تسلیم میکنه. در این عبادت در لباس یک رنگن، در شعار یک شعار میدن، در اماکنی میرن همه مثل همه، طبقه بندی نشده. نگفتن که صف اول مال پولدارا یا علما یا رهبران، صف دوم مال دهقان، صف سوم مال فلان. بلکه تفاوتی، هر کسی که اول اومد حق اونه. هر جایی که خواست باشه، مادامی که داره طواف میکنه یا داره سعی میکنه یا داره هم یک عمل انجام میدن. اونی که داره طواف میکنه همون کارو میکنه، حالا هر رتبه‌ای داشته باشه. بله. در سعی همین کارو میکنن. در حلق و تقصیرم تفاوتی نیست. گفته نشده که مثلا پول داره کمتر سرشون رو بتراشن یا بیشتر بتراشن، همه مثل همه. بله. خیلی جالبه. سرزمین عرفات هم همش یکیه. عجیبه ببینید که استاد هر کسی که اونجا باشه سعی و تلاشش برای اینه که همون عبادت رو به نحو احسن انجام بده، یعنی کاملش کنه، همون اذکارش رو یاد بگیره، با همون اذکار بخونه. حالا اینطور نیست که چنانچه شما فرمودید که بگی حالا چون من به علوم چون عالم هستم دیگه یه بار بیشتر نمیگم کافیه، خدا از من میپذیره چون من عالم هستم، اون دیگری نه چون سواد نداره باید حتما 5 بار بگه. نه خیر، هر کسی بیشتر گفت چیه مقرب تره. اینجا در این عبادت و در همه عبادت دو تا چیز ملاک برتری، یکی تقوا، بله، و دوم اینکه کسی که بیشتر تلاش کنه. بله. یعنی تقوا هم در نیت هست، یعنی طرف نیتش چقدر خالصانه بوده و چقدر درست این عبادت رو انجام میده. به اون نیست که زودتر اومده، به اون نیست که لباسش گرونتره، به اون نیست، به هیچ کدوم از برتری‌های دیگه نیست. حتی اگر بزرگترین دانشمند عالم اسلامی یا با تقواترین رو هم که بیاری، با اون دیگه در ظاهر هم مساویه. و این معنای این آیه کاملا تحقق پیدا میکنه. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. یک کاری به مسائل حالا به هر حال حواشی نداره
که کدوم حواشیش بیشتره بهتره اون مقربتره چنانچه فرمودید این اونم در قیامته، برتری‌ها در قیامته. بله خب حتی اینجا الان سعی میکنه این مسئله رو میگم که معنای این آیه در همینجا باز چیه داره مشخص میشه که اون کسی مقربتر میشه که عبادتش جهدش و نیتش خالصه تر باشه. پس این یک هم رنگ بودن همه، مساوی بودن همه و یک درس بزرگی به ما میدهد که هیچ کسی بر دیگری برتری ندارد و فقیر و غنی و بزرگ و کوچک و عالم و جاهل و همه در یک ردیف و در یک سطحن. در تعامل دنیایشون در آخرت هم بر اساس نیت و بر اساس تلاششون اجر میبرند. و این یک یادآوری است برای محشر، برای قیامت، برای بعد از مرگ، روز رستاخیز، که همچنان که اینجا ما با یک لباس و یک رنگ و در یک محل داریم جمع میشیم و به هر حال داریم حرکت میکنیم، اینا اونجا هم همینطور با یک لباس و هر کسی هم معمولا بنا به اعمال خودش و در یک زمان و در یک مکان به هر حال در حرکت هستند و اینا. یک یادآوری هست برای اونجا، حقیقتش شاید یه برداشت میشه برای اونجا. و این که انسان شاید به هر حال میدونه که دیگه اونجا هیچ چیزی چنانچه گفته شد نمیتونه انسان رو به هر حال جلو ببره مگر همون نیتش و مگر اون عبادتش و اخلاصش. عرض شود این یکی از اسرار مهم حج بود. از دیگر اسرار حج هم یک چیزی گفته می شود که حج شعیری است که کلمه ابراهیمی روش میارن، یا اینکه شعار توحید گرچه در همه عبادات این هست، آیا در حج هم هست؟ طبعا ببینید عبادت به افعالی گفته میشه که شاید ما 100% حکمتش رو ندونیم. یعنی شاید کارهایی انجام میدید، شاید خیلی افرادها از دور فکر کنن که این اعمال بیهوده داره انجام میده. مثلا فکر کنید که حالا بوسیدن حجر الاسود یا طواف کردن حول کعبه و یا رمی جمرات در مراسم حج، تا به حال ما بگیم که شاید اسرار و حکمت واقعی امر رو خب کسی تعریف نکرده، شاید بهش نرسیده. بله. این همین اعمال وقتی که انسان سعی میکنه که تطبیق بده به هر حال با اون چیزی که وارد شده در شریعت بنا به دستور و دنبال حکمت و علتش نباشه، به این معنا که من انجام نمیدم تا حکمتش ندونم. منظور اینه، نه این که ما بخوایم علم رو به هر حال جلوشو بگیریم ببندیم که چرا فرد داره تحقیق میکنه، نه خیر. این که من کاری رو انجام نمیدم مگر اینکه اسرارشو بدونم. این وقتی که انسان به نام دستور شریعت این کار انجام میده و کاری به اسرار و حکمتش الان نداره، تسلیم شدن در برابر امر، این یعنی عبادت، این یعنی پرستش، این یعنی عبودیت، تسلیم شدن در مقابل چی؟ فرمان الهی و شریعت که این همونطوری که در ابتدا فرمودید، در ابتدا اشاره فرمودید که اولین حکمت و اولین اصرار اظهار بندگی برای خداوند و تسلیم شدن در برابر اون هست. سپس اصرارهای دیگری وجود دارد در همه عبادات. بله بلا شک. از جمله هم حج. یکیشون که فرمودید هم رنگی و هم یعنی مساوات بودن، تهذیب نفس هست. انسان از نظر اخلاقی ببین وقتی که فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، و جامعه عمل پوشیدن به این آیه و عمل کردن به این خواسته های آیه، این انسان رو چه کار میکنه؟ از حکمتش اینه باز که انسان تربیت میکنه به اخلاق نیک، اخلاق خوب و دوری جستن از بدیها. یکی از اسرار حج، یکی از حکمت‌های بزرگ حج شاید در لابلای تمام اعمال پیدا میشه، از ارکان و واجبات گرفته تا اذکار و دعاهایی که خونده می شود، مسئله توحید و یکتاپرستی، دور بودن از هر مظهری از مظاهر شرک است. از گفتن لبیک اللهم لبیک لا شریک لک تا آخر توحیدش. توحید و یکتاپرستی شعار اوله. بله. و در این باب هم اگر توضیح بدید و معنای این لبیک که گفته میشه.
در اونجا هیچ خبری از قبر کسی نیست، هیچ خبری از هیچ انسان دیگری نیست. کلا از اول تا آخر شعار لا اله الا الله بارزترین شعاره. همونطوری که در طواف این شعار هست، در وقوف عرفات هست، در بر صفا قرار میگیری باز شعار لا اله الا الله وحده لا شریک له، و در عرفات هم پیامبر فرمود بزرگترین ذکر که من میگم و همه پیامبران گفتن این ذکر لا اله الا الله. ببین علما فرمودن که شرط دخول عبادت که همون استارت کار هست به قول خودمون، یعنی نیت و احرام آوردن، استارتش با همون کلمه توحید است. لبیک اللهم لبیک، لبیک للعمره او لبیک للحج، و از همونجا شروع میشه لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. معناش شاید این باشه والله اعلم. طبعا وقتی که در مبدأ کار و در اظهار این کار این شعار بیاد، شعار همون توحید و وحدانیت خداوند عزوجل، این معنیش این که اعمال هایی که شما دارید انجام میدید، اگرچه دارید طواف کعبه را میکنید، اما در حقیقت شما خانه را نمیپرستید، بلکه فرمان دهنده و اون کسی که به شما این امر کرده اون رو دارید میپرستید. لا اله الا الله کلمه هنگام طواف کردن وقتی که دارید شما دعا میکنید یا لبیک میگید، هر چیزی که وارد شده، طبعا در اصل شما اون ربط داده به چی؟ با الله متعال، نه با خود کعبه. اتفاقا خیلی از افرادها که حالا شاید مفهوم این عبادت رو درک نکردن و متوجه نشدند، میگن که حالا فرق بین افرادهایی که قبر میپرستن با شمایی که مثلا با اونهایی که شما دعوت میدید برای پرستش یا طواف کردن کعبه در چیست؟ در صورتی که اونها هم در حال یک قبر رو دارن طواف میکنن، شما هم کعبه رو. در صورتی که فرق در حال کاملا مبین هست و آشکار. هیچ احدی که از مسلمانان که طواف میکنه، اینها طواف کعبه و کعبه رو نمیپرستند، بلکه به نام دستور الهی که بر طواف کردن دستور داده اون امر را به جا میارند و مردم در حال مناجات با خداوند هستند. برعکس اون کسی که با قبر نزدیکی پیدا کرده و با قبر نزدیک قبر نشسته و طواف قبر داره میکنه که از خود صاحب قبر داره طلب میکنه. خیلی جالبه در آیه‌ای هم که قبل از آیه‌ای که خداوند به ابراهیم علیه السلام دستور میده که اذن فی الناس، میفرماید وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ تا بقیه آیاتی که بعدش میاد. بحث شریک قرار ندادن برای خداوند است. توقفی میکنیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از توقف برمیگردیم بقیه مطالب مهمی که درباره حج هست. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت امروزمون پرداختیم به معنی و مفاهیم حج، فضیلت اون و بعضی از دروس و یا بگم حکمتایی که در این عبادت و شعیره بسیار مهم وجود داره. کلمه شعیره خیلی به کار میبریم. اگه خیلی گذرا چرا کلمه شعیره شعائر گفته میشه؟ بیشتر در حج این اصطلاح وجود داره. مناسک گفته میشه، شعائر گفته میشه و حج هم که معنی خودش هست. والا من فکر میکنم که این عمل چون در یک عمر بیشتر نیست و از هر چیزی ظهورش بیشتره، آشکارتره و به همین منظور به صورت شعار به هر حال به کار برده میره و به کار برده میشه و همچنین الفاظ جزو نشانه های بارز دین. احسنت. زیرا که در نشانه های بارز دین هست. و واقعا همینطوره که ببینید با عبادتی که در عمر یک بار بیشتر انسان براش واجب نیست که انجام بده، در عمر یک بار، اما با وجود این میدونیم که چقدر اهمیت داره و در اذهان مردم جا داره و نه اینکه فراموش نشده بلکه حرص به هر حال مسلمانان برای انجام دادنش چیه؟ از هر عبادت دیگه باز چیه؟ بیشتره. واقعا شعار پیدا کرده. بله، میریم سراغ اینکه حکم شرعی حج چی هست.
آیا حج واجب هست؟ بر کی واجب هست؟ بر کی واجب نیست؟ ابتدا حکم شرعیش رو بفرمایید. بلا شک از اونجا که چنانچه در مقدمه این مباحث صحبت شد، از اونجا که رکنی از ارکان اسلام هست و اسلام کامل نمیشه مگر با انجام این، خصوصا برای افراد مستطیع. طبعا چنانچه آیه میخوند خداوند میفرماید که ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. حج خونه خدا کردن واجب از جانب خداوند برای شما، اگرچه برای اون کسانی که استطاعتش رو داشته باشند. پس این فرضی از فرائض اسلام هست واجب، که حالا به همون معنای فرض اگه بگیریم واجبات هست. از اون آیه این برداشت میشه که فرضه. بله. زیرا فرمود علی الناس. علی الناس. بله. هر کسی واجب هست براش که این رو انجام بده. و رسول الله صلی الله علیه و آله در یک حدیثی فرمود درباره حج که خداوند حج براتون انجام داده، براتون نوشته و باید انجام بدید. قد فرض علیکم الحج فحجوه. یکی از اصحاب بلند میشه میگه که فی کل عام یا رسول الله، یا هر سال باید انجام بدیم. رسول الله در اینجا در این حدیث به لفظ فرض فرموده. فرض علیکم. فرض علیکم. بله. و همچنین در آیه دیگر معذرت میخوام برگشتن به معنی که فمن فرض فیهن الحج فلا رفث ولا فسوق. فمن فرض، بله، واجب گردون. در اونجا فرض. بله. یا در اون آیه میشه از اون آیه استنباط کرد اتم الحج والعمره لله. واجب دیگه امر شد. بله. و الامر دلاله بر وجوب داره. اینجاست که وقتی ثابت فی کل عام رسول الله سکوت فرمودند 2 بار تا 3 بار فرمودند نه در 1 بار، و اگر گفته بودم بله واجب شده و شما نمیتونید انجام بدید. این بیان کننده اینه که پس حج فرض هست در عمر 1 بار حج فرض. بله. برای کسی که استطاعت داشته باشن. بله. و استطاعت هم خود دیگه برای مشخصه که بسیار خوب. تعریف استطاعت هم بفرمایید که ما دیگه در این آیه خیلی قشنگ فرمود، برای اینکه واقعا اگر این کامل نکرده بود شاید واقعا مشقت میشد، سخت می بود برای بندگان، برای مسلمانان که دیگر هر چه توانایی داشت چه نداشت براش حج واجب شد. من استطاع الیه سبیل. استطاعت یعنی توانایی. خب این توانایی برمیگرده به خیلی چیزها، به سلامتی خود انسان از نظر بدنی یا از نظر مالی. پس یکی استطاعت جسمیه، بدنیه. بله. علما فرمودن که این به 2 قسمت تقسیم میکنن. در حال یکی برمیگرده به همون استطاعت بدنی که طرف توانایی رفتن و نشستن و در حال اینها داشته باشن که بتونه به هر حال خودش کارهای خودش رو اونجا انجام بده. بله. رمی هست، طواف هست و مسائل دیگه. یعنی که در سفر بتونه به هر حال وسیله‌ای که هست بتونه راحت باشه در سفر و در رفتن و برگشتن و اینا. و همچنین استطاعت مالی هست. استطاعت مالی این که فرد توان به هر حال مصروفاتش رو از نظر مالی داشته باشه برای رفتنش و برگشتنش و خوردنش و نفقه افرادی که الان در حال، یعنی اگه بخوایم بگیم چقدر شخص باید توانمند باشه، یا ضابطه‌ای وجود داره برای اینکه کسی استطاعت مالی، استطاعت جانی رو که مشخصه جسمی، بله. این طرف سالم باشه، بتونه راه بره و بتونه تحمل مشقت‌های این سفر رو بکنه. به صورت تقریبی این صورته که افرادی که تحت نفقش هستن مخارج اینها رو داشته باشه زمانی که خودش رفته و تا زمانی که بر بگرده. یعنی مصروفات اگر قدیم بود 1 سال میگفتن نفقه 1 سال، نفقه 6 ماهش باشه، ولی الان میگیم 2 ماه. الان نفقه 2 ماه، یعنی خرج و خورد و خوراک و اینا رو داشته باشه. تمام مصروفاتی که چون این خیلی سخت میشین. بله. اگه کسی هزینه الان همه مردم بدون استثنا یا بگم بیشتر مردم، بله. نگم بیشتر مردم هزینه 2 ماه رو دارن. بله. هزینه 2 ماه خیلی چیز سنگینی نیست. بله. و هزینه سفر خودش هم داشته باشه، این حج برش فرضه. بله، حج برش فرضه. بله. استطاعت داره. حالا در کنار این فرصت که پیش بیاد، یعنی ببین حالا ویزه براش در ایران نوبت گیرش نمیاد دیگه. اینم جزء استطاعتایی که از لحاظ امکان رسیدن میگن امکان الوصول الى حرم. بله حرم. بله بتونه برسه. بله بتونه برسه. یعنی تمام وسایل مهیا باشه براش. اگر وسایل مهیا نباشه چیزی است که از دست خودش ساخته نیست. حتی در گذشته امکان وصول این رو میگفتن، امن طریق میگفتن، امن طریق میگفتن. همین که مثلا فرض کنید یک کسی توانمند شد در فرض کنید مثلا اول ذوالحجه، بله،
اون وقت اگه بخواست با پیاده بره تا برسه به اونجا نمیرسید. امکان وصول نداره. بله. در نتیجه میرفته سال دیگه برش. بله. میگفت که زمان وسعتشو نداره. وسعتشو نداره. بله. ولی امروز خیلی راحت وصولش. حالا یک چیز دیگه وجود داره، اونم قانون هایی که میذارن اجازه بت بدن ویزات صادر بشه. بله. اموری که اجرایی هست و قانونی هست. قانونی بله. اگه کسی این امکانات نبود خب برش نیست. بله. برش واجب نمیشه. بله. این جز استطاعتی است که حالا باید در نظر گرفت و به هر حال حکم رو حالا کوتاه بلند میکنه. آیا کسی که مقروضه بله امکان چیز رو داره، امکان منی هزینه خرج و خوراک و زندگی خودش رو داره ولی مدیون به جهت‌های حالا. بله. آیا اون صاحب قرض بله. دائن میتونه جلوی ایشون رو بگیره، بگه نه حق نداره بره حجشون پول من پیششه؟ برمیگرده به این که ببینه بر اساس چه شروطی بوده. اگر شروط داره که این موعدش نرسیده اون نمیتونه، حق نداره. اما اگر بهش داده و زمانش رسیده و پرداخت نکرده 100% میتونه. خب شاید یک بخشی اینجا فرض میکنم. بله. برای اینکه این شخص ترس این رو داره، میگه از اونجا رفت حج، بعدم از اونجا میره کشور دیگه ای و منم دستم بهش نمیرسه و قرضم از بین میره. آیا اگه چنین احتمالی وجود داشته باشه اگر چنین میتونه قانون اقدام کنه، میتونه جلوش رو بگیره، شرعاً میتونه این کارو بله بکنه. بله. اگر این شرعی مانعی نداره، گناه نیست اگه نه دیگه. وقتی اگر این بیم برود بله. اما کسی که برای حج داره، مگر اینکه حالا این برنامه حج داشته باشه و نه کسی که برای حج این رو که میگم خیلی رخ داده. بله. درسته. یک کسی اسباب فرام شده. آره کسی اینجا دستاویز قرار داره. یه کارفرمایی داشت توی شرکت خودش، شرکت نه بلکه چندین ساختمان داشت، این کارفرماش بود. بله. خودش پیرفروست وابسته به این گفته که سرپرستی بکن و اجاره ها رو جمع کن برام بیار. اجاره میداده، اجاره می آورده و اجاره هایی هم که میداده، اگر اجاره شو مثلا میداده به فرض کنید 1 میلیون اجاره، 200,000 شو میداده به این، میگفت همین اجاره دادم، بقیه‌شو میذاره جیب خودش و اینم خبر نداشت، اعتماد کرده. میره حج، میخوام برم حج، میگه باشه مانعی نیست برو حج، کمکش هم میکنه، مقداری پول بهش میده که بره حج با خودش و خانواده‌اش. حج که میرن بعد معلوم میشه که بله این منظور حج نبوده. آره کسی دیگه جاش گذاشته، معلوم میشه که بله این چقدر اختلاس کرده. اوفه. منتظر میشه برگرده، هیچی بهش نمیگه ولی ظاهرا دوستایی داشتن بهش رسوندن یا خودش از اول برنامه داشته. بله. برنامه داشته رفته اونجا، از اونجا پیام میده میگه من دیگه میرم، خدا حافظ و دیگه منتظر من نباشید. دیگه خلاصه این چیزها بشر عجیبه. منظورم از اون سوال از اینجا این است که چون خیلی حالا طرف میگه میخوام برم حج، اینم میدونه که داره مالشو میبره. بله. اگر جلوی ایشون رو بگیره به خاطر مال دنیاییش جایزه؟ جایزه، حق داره. مالش و گناهی مرتکب نخیر، حق داره. خب مالش بیم اون میره که به هر حال مگر اینکه ضمانت داشته باشه و این دستور شریعته. وقتی که حتی در و این کنتم علی سفر ولم تجدوا کاتبا فرهان مقبوضه، میگه که برای حفظ حق دیگه، حق فرد دیگه. خب در سفر هم که باشه، اون در سفر اگر کسی نباشه، کتابت و اینا باشه، یعنی چیزی که تضمین کنه حق دیگری رو، خب میتونه رهن بده. این هم شامل هر نوع حقوقی میشه. از جمله مثلا کسی که مرتکب قتل غیر عمد شده اجازه میتونه جلوشو بگیره. بله. و هر کسی که هر نوع جریمه داشته، برگردنش بدهی به هر حال چه بدهی حقوقی هست چه بدهی شرعاً میتونه جلوشو بگیره و گناهی هم نیست. چون مردم حذر دارن برای اینکه فردا بگن مانع حج شده، مانع حج عبادت شده. نه، شاید اصلا این عبادت همانند قصه اولیشون میخواد این اصلا بهانه کنه و بخواد از شانه خالی کنه از مسئولیت‌هاش و از اون چیزی که ضمانت داره و عهد داره. بله. بسیار صاحب حق داره از خودش دفاع کنه. صاحب حق داره به هر نحوی از خودش دفاع کنه. به هر حال حکم شرعی حج این هست که فرض در عمر یک بار برای کسی که استطاعت جانی، استطاعت مالی، استطاعت و شروط دیگری هم هست استاد که اون شروط هم باعثی در فرد متوفر باشه که حالا حتما یه زمانش صحبت کنیم. ما 2 دقیقه بیشتر وقت نداریم. اگر میشه خلاصه شد. حالا میتونم به صورت سرد تیتروار بگیم که ببین شرط اول است که حج قبول است که فرد مسلمان باشه طبعا. نه من میخوام درباره استطاعت بگیم. استطاعت شامل جانی و مالی و امن راه و
امکان وصول به بله اینا آیا در یک جمله آیا برای زنان وجود محرم جزء استطاعته؟ بله جزء استطاعته. یعنی اگه یک زنی محرم همراهش نباشه معذور هست و گناه نکرده، حج نره با وجود توانایی وجوبش ساقط شده، یعنی واجب نیست براش. میتونه بره بله ولی وجوب ازش ساقط شده. بله وجوب ازش ساقط شده. یعنی اگه نرفت گناه نکرده. اگه نرفت گناه نکرده واجب نیست. بله معنیش اینه که میگیم وجوب ازش ساقط یعنی شده. اون سال که همراه نداره براش واجب نشده دیگه، گناه نداره. و اگه فوت کرد خدا حجش براش میشه، نیتشو داشته ولی امکانش نداشت. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. از حضورتون جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. خدا را میخوانم به همه ما توفیق عبادت خالصانه را عنایت بفرماید و توفیق حج خانه اش رو نصیبمون کند هر سال و هر وقت و هر زمان. تا فرصتی دیگر همه شما را خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.